سلام دوستای عزیز، امروز به چینل شیف ماریا شیرا خوش آمدین. من خواستم امروز به خواهش اخوار نازنین ما که یکی سابسکرایبرای ما است، به خواهش از اونا ما برشان فطیر گوشتدار جور کردیم. ما بین کاسه یک گلاس آب میندازم که گلاسه ما هست که 200 میلی لیتر. همراه یک قاشق چای ایست، یک دانه تخم ضرورت داریم. همراه یک قاشق چای نمک مخلوطش میکنیم. چهار گلاس آرد ضرورت داریم که گلاسه ما هست 200 گرم. این ما بین کاسه میریزیم. یک گلاس آب دگم ضرورت داریم که رم بالش مندازیم که در مجموع میشه 2 گلاس آب. گلاسه ما که هست 200 میلی لیتر آب میگیره. مخلوطش میکنیم. قسمه که شما میبینین قسم شما که میبینین ما خمیر بالای میز ماندم. 4 قاشق کلان نانخوری آرد ضرورت داریم که این همراه ازو خوب مشش میکنیم، مخلوطش میکنیم که خمیر یک جای شوه. بازم شما میبینین این ما 4 میکنم. اگر خواستین که شما 3 دانه جور کنین، خمیرتان 3 جور کردن میتونین. زیاد یا کمش تعلق به خودتان داره که فطیر شما به چی اندازه تیار میکنین. خمیر وقتی که زغاله شد، زغالهتان تیار شد، برای 10 دقیقه میمانین که استراحت کنه. سرش میپوشین که چی نشه، خشک نشه خمیر. ما بین پن 100 گرم روغن انداختم که 4 قاشق نانخوری میشه. همراه 1 پاند گوشت قیمه خوب شورش میدیم، مکسش میکنیم تا که سرخی گوشت از بین بره. یک عدد پیاز ما خرد توتیش میکنم، بالای گوشت مندازم. قسمی که شما میبینین پیاز که ما استفاده کردیم پیاز میان است که میدیم است. خوب شورش میدیم. 1 قاشق چای مرچ سیاه استفاده میکنیم برای داخل دیگ. 1 قاشق چای گشنیج خشک میده شده، تخم گشنیج. همراه نیم قاشق زردچوبه. 1 قاشق چای مرچ خشک خوب مخلوطش میکنیم. همراه 1 قاشق چای نمک. مرچ نمک به قدر ضرورت. خوب مکسش میکنیم که پیاز ما کمی نرم شود. ما بین دیگ برای 10 دقیقه سرش میپوشیم تا که آبش خشک شود. آب دیگ خشک شد، تیار شده. حالا خمیر خودآور میکنیم. قسمی که شما میبینین گوشت هم میمانیم که یک جایی برای 20 دقیقه یا نیم ساعت که سرد شود. خوب به خاطر که اگه گرم باشه خمیر چی میکنه، جدا میکنه و پاره میشه خمیر از پیش ما. خمیر قسمی که شما میبینین من چقدر نازک میکنم. نازکی خمیره بسیار زیاد نازک نمیکنیم به خاطر که این فطیر گوشتدار است که وقتی که تیار میشه بازم خدا چی میکنه از مابینش گوشت میبره بیرون. مسکره که شما دیدین ایره ما آب کردم. قسمه که میبینین 200 گرم مسکه ضرورت داریم که ما با 4 دانه فطیر تقسیم میکنم. 4 حصه میشه 200 گرم.
حالا خود گوشت میبینین قسمی که شما هیچ آب نداره سرد شده. حالا ما سر فطیر مندازیم اندازه 4 تقسیم میشه که گوشت ما 1 پاون است. 4 تقسیمش میکنیم. خود فطیر میبینین قسمی که شما میبینین خرد خرد لور میکنیمش میبینین انشالله. قسم شما میبینید که ما چه رقم تر میکنم. خود فطیر از یک طرف آهسته آهسته خوب جفت رولش میکنیم که از مابین جدا نشه ورق خود لایش قیتش میکنیم سرش. برای 10 دقیقه میمانیم. یک جای سرش پت میکنیم تا 10 دقیقه در مابین پلاستیک یک چیز پیچانده میمانیمش. قسمی که شما میبینین پتنوس داشتم ما یک دانه کاغذ نوسو سرش ماندیم. اگر کاغذ نوسو شما در دسترس نداشتین میتونین پتنوس داشت چرب کنین. 10 دقیقه خمیر ما پوره شده بود. ما در قسمی که شما میبینین من روی دستم اوارش کردم. در این پتنوس میمانم سراخ سراخش میکنیم. من روی یک دانه پنجه سرش ماس میزنم به خاطر که رویش سرخ شوه. تا چه تا 350 ما فرنهایت گرمش کردیم. ایده بر 35 دقیقه میمونیم که در سلسیوس میشه 175 سلسیوس. وقتی که نان ما را در 35 دقیقه ما بین داش ماندیم بر 2 دقیقه دیگه هم کار داره که بالای داش روشن کنیم روی خود فطیر سرخ شوه. حال که فطیر که ما تیار کرده بودیم تیار شد برای سرو کردن. خدا کنه دوستای عزیز که این ریسیپی که ما تیار کرده بودم مورد نظرتان قرار گرفته باشه. سرعکس ما سویچ کنین، لایک کنین، کامنت کنین، شیر کنین. تشکر دوستای عزیز. تشکر از اینکه ویدیوی ما را شما سابسکرایب میکنین، لایک میکنین، کامنت میکنین. جان ممنون. شما عزیزا را با خداوند سپاریده. خداحافظ.